در ادامه سفرمون توی کشور کوبا رسیدیم به قسمت مرکزی این جزیره زیبا به نام شهر ترینیداد. این یکی از پررونق‌ترین شهرها بوده توی دوران استعمار کوبا و مزارع بزرگ شکر که صنعت اصلی این کشور بوده و در دوران قدیم دلیل اصلی این که شده بوده یکی از پیشرفته‌ترین کشورهای آمریکای لاتین و حتی دنیا همین مزارع بوده. نزدیک این شهر میخوام بریم این مزارع رو با هم ببینیم. این شهر پررونق سابق ولی متاسفانه فقیر الان رو با هم دیگه ببینیم و همچنین جاذبه‌های فوق‌العاده زیبای طبیعی توی مسیر رو هم می‌خوایم بهتون نشون بدیم. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید برای یه قسمت دیگه از این سفر فوق‌العاده متفاوت از هر سفر دیگه. 2 تا ویدیو دیگه هم پست کردیم از کشور کوبا. پیشنهاد می‌کنم بعد از دیدن این ولاگ اون 2 تا هم سر بزنید. توی اون ویدیو بیشتر راجع به تاریخ کوبا و اینکه چجوری از یکی از پیشرفته‌ترین کشورهای دنیا رسید به شرایط کنونی رو میتونید یاد بگیرین. بریم با هم دیگه فعلا قسمت سوم کوبا رو ببینیم. بزنید. آب ممه ما، آب میوه ممه. به دریای کارائیب سمت کوبا خوش اومدید. این خانم زیبا دعوتمون کرد بیام داخل خونه. خیلی منو یاد خونه های اتیوپی میندازه. قشنگ زنده شدم. آبشار کارائیبی توی بزرگترین جزیره کارائیب. حالا رسیدیم به مزرعه نیشکر که اینجا اصلی ترین مرکز تولید شکر بوده نزدیک شهر ترینیداد. اینجا شهر سینفوگوس به گفته راهنمامون زیباترین شهر کوباه. ضمن این چیزا رو هم فقط میگیم که بقیه آدما رو تشویق کنیم که وقتی به این جور جاها سفر میکنن تا جایی که میتونن کمک کنن، وگرنه اینکه خیلی ناچیزه. روز پنجممونه توی کوبا. امروز صبح دیگه از هاوانا زدیم بیرون، داریم میریم سمت شرق به سمت شهرهای سینفوگوس و ترینیداد و این دفعه با این ماشین. آره ماشینه به خوبی ماشین دیروز نیست، راهمون هم طولانی تره، 5 ساعت راه داریم. این رانندمون هم خیلی انگلیسی بلد نیست و دیگه اومدیم یه جای محلی. این دفعه واقعا محلیه چون توریستی ندیدیم که یه استراحتی بکنیم، قهوه بگیریم، چیزی بگیریم بخوریم با عنوان صبحونه دوباره بیافتیم تو راه. این ماشینه شورولت سال 49. البته تضاد داشته با این ماشین بغلی. ببینید این ماشین خیلی نوتره که گفتیم یه تعدادیش هست توی کوبا، مخصوصا تو سالهای اخیرتر. این هم یه دونه رستوران بین راهی. هم راننده عزیزمون هیتا امریکن کار درایور راهنما و راننده امروز. این میوه کوباییه به نام ممه و شیرینه. حالا من میخوام آبشو بگیرم ببینم چه مزه‌ای میده. بخوریم باحال. ایول. اینم آب ممه ما، آب میوه ممه و دیگه بخوریم ببینیم چه طعمیه. ترکیبش با شیرینه، خیلی شیرینه ولی نمیتونم بگم مزه چی میده. طعم خرمالو میده به نظرم. خرمالو راستی. باله. اینم از صبحونه غذای ما، یعنی یه جورایی هم صبحونه است هم نهار. ما میگا همبرگر گرفتیم که همبرگر گوشت تازه پرچم گونده است. پرچم اینجا هم داره. رستان هم همینطور. رفت کارش. ساندویچ املت گرفت. آره مال من خیلی نحیفه. نسبت به اونا. این پشت یه سوغاتی فروشی هم داره. پلاکای کوبایی و چگوارا و کارهای دستی چوبی. اینو نگاه. اینا یه گروه تور ترکن کلن که اومدن اینجا، از ترکیه اومدن. خیلی جالب بود که کلا میرن با طرف مغازه‌دارا و اینا ترکی حرف میزنن، چون طرف که انگلیسی بلد نیست، اینا هم اسپانیایی بلد نیستن، میرن قشنگ دیگه این ترکی حرف میزنه اون اسپانیایی. خیلی صحنه جالبی بود. جالب. و تخفیف هم لازم میگرفت. آره. این رسید غذایی که الان گرفتیم حدوداً $20 شد واسه 4 تامون. کلا به نسبت اینکه آدم فکر میکنه که کوبا که مثلا درآمدا پایینه و اینا احتمالاً همه چی باید ارزون باشه، واقعا اینجوری نیست. وقتی میای میبینی حتی از کشورهای مثل مکزیک و کلمبیا و اینا حتی شاید غذا و اینجور چیزا گرونتر باشه. همونطور که تو ولاگ‌های قبلی هم توضیح دادیم کلا اینجا اینجوری نیست که ملت با ماهی $20 زندگی کنن. همه راههای درآمد دیگه‌ای دارن
شاید بشه گفت حدوداً مثلا $200 شاید $200-300 درآمد دارن، ولی هزینه ها حتی بیشتر از کشورهای دیگه ایه که درآمدشون در این حده و شرایط زندگی همچنان سخته. خلاصه حالا این مثلا قیمت ها این هولوشه دیگه. یه وعده غذایی میتونه بین $3 تا $10 باشه معمولا هر نفر. راجب حمل و نقل خواهم بگم، الان این ماشین رو ببینید، این ماشین خیلی قدیمیه، شورولت سال 49 میلادیه، کلی سر و صدا میکنه، کولر نداره، کلا با پنجره‌های پایین میریم. ماشین دیروزمون خیلی پیشرفته بود نسبت به اینا، اونم به خاطر اینکه کلی تغییرات توش داده بود، کولر جدید گذاشته بود، با شیشه بالا میرفتیم. ماشین خیلی رایج‌تر برای حمل و نقل توی کوبا یه همچین چیزیه، ماشین خیلی قدیمی که 1000 بار تحت تعمیرات قرار گرفته. دیگه آدم وقتی میاد کوبا این چیزا هم جز تجربهشه، خیلی تجربه جالبیه با این ماشینا این ور اون ور رفتن. روش رایج‌تر برای رفتن از یه شهر به یه شهر دیگه تو کوبا اینه که یه سری ماشین هست بهش میگن کلکتیو. اینا مثل تاکسی خطی بین شهرها میمونه. مثل ایران بود که مثلا میرفتی ترمینال آرژانتین یه سری سمند زرد بود میگفتن اصفهان اصفهان. از اون مدل‌ها هست ولی با ماشینای قدیمی. 3-4 نفر رو سوار ماشین میکنن، نفری $30 میگیرن، مثلا از هاوانا میبرن ترینیداد که ما الان داریم میریم. ولی خب ما چون می‌خواستیم سر راه چند تا جا وایسیم و مثلا از روزمون استفاده بهتری ببریم، ترجیح دادیم ماشین خصوصی بگیریم. بعدم چون 3 نفریم خب ماشین خصوصی بیشتر میارزید تا اینکه نفری پول بدیم و بریم با ماشینای خطی بریم. این الان برای ما شد $280 برای کل روز که حالا قراره که 2-3 تا جای خیلی قشنگ هم توقف داشته باشیم. ولی اون کلکتیوها که گفتم اونا رو تو ترمینال اتوبوس باید سوار شید، یعنی میرین ترمینال اتوبوس، هم میتونین با اتوبوس برین، هم اگه اتوبوسی ساعتش نمیخورد با اون ماشینای خطی کلکتیو میشه بین شهرها حرکت کرد. اینجا شهر سینفوگوس به گفته راهنمامون زیباترین شهر کوباه. خیلی از خواننده‌های معروف کوبایی توی این شهر به دنیا آمدن و اسم شهر سینفوگوس اسم یکی از رهبرای انقلابشون بوده که در کنار چه گوارا و فیدل کاسترو اینا به انقلابشون کمک کرده و اسم این شهر رو روی اون گذاشتن. داستانی که در مورد شخصیت سینفوگوس از خود کوبایی‌ها شنیدم این بود که این شخص از بین رهبرای انقلابشون تنها کسی بود که از کف جامعه اومده بود و بیشتر از بقیه نیازهای مردم رو درک می‌کرد. میگفتن که اون از خود فیدل کاسترو هم بین مردم محبوب‌تر بوده و به شدت هم مخالف کمونیست بود. البته که خود فیدل کاسترو هم به مردم وعده دموکراسی داده بود و میگفت من به هیچ وجه کمونیست نیستم. اما وقتی قدرت رو گرفت به طرز خیلی مشکوکی سینفوگوس توی سقوط هواپیما کشته شد و 2 سال بعدش فیدل کاسترو کشور کمونیست اعلام کرد. به خاطر همین این شخص با اون که یکی از رهبرای انقلابی بوده که باعث سقوط کشور شده براشون یه قهرمانه که میگن اگه زنده مونده بود هیچ وقت نمیذاش فیدل کاسترو کشور کمونیست اعلام کنه. اومدیم اینجا خط گوشی بگیریم چون این خطی که من این چند روز استفاده میکردم مال صابخونه ایربی‌ان‌بی قبلی بود که پس دادیم. گفتش که امروز کلا نداریم، امروز پست سیم کارت جدید نیاورده. گفت بعضی روزا پست میاره بعضی روزا نمیاره. خلاصه اگه امروز هر کی بخواد توی کل این شهر بره سیم کارت بگیره نمیتونه. این یه چیزی که در مورد این شهر جالبه اینه که معماریاش بیشتر فرانسویه تا اسپانیایی برعکس بقیه شهرهای کوبا، با اون که کل این کشور مستعمره اسپانیا بوده تا سال 1900 اینا. این یه قسمتش مهاجرای فرانسوی اومده بودن و بیشتر اونا توی ساخت و ساز و معماریش نقش داشتن و به خاطر همین معماریش فرق داره کلا با شهرهای دیگه کوبا. نه میدون مرکزی این شهره که
اونور کلیسا رو میبینیم، کلیسای اصلی شهر و تئاتر ملیشون هم اونجاست. دیگه همه اینا رو کوبایی‌ها ساختن، میدین چاینا نیست. Cuba have a perfect standard. O sea, a lot of color, a lot of Cuban music. The drums, guitar, the güiro. I have this for example. All this is نشون different. بده که سیاها و سفیدا همه با هم برابرن. این عروسک‌ها رو ساختن. دوتاشون یکی سیاه یکی سفید. توی بدن. آره توی بدنه. این نقشه خوشگل کوباه که کل ضلع شمالی دریای کارائیب رو تشکیل میده. زیرش میشه دریای کارائیب که این ورش مکزیکه، نمیدونم اون طرفش پورتوریکو و یه عالمه جزایر کوچولو موچولوه و زیرش میشه کلمبیا. این کشور 14 تا استان داره. ما الان تو ولاگ‌های قبلی هاوانا رو دیدیم، از اینجا رد شدیم اومدیم این غربی ترین استان رو دیدیم که مزرعه ها بود و امروز از هاوانا راه افتادیم به این سمت. الان رسیدیم به سینفوگوس که همین شهر است که الان داریم توش قدم میزنیم و بعدش میریم اینجا ترینیداد توی این ایالته و در نهایت آخر سفر میایم این یکی ایالت سمت وارادرو رو هم میبینیم و برمیگردیم از اینجا برمیگردیم آمریکا. این ناحیه مرکزی و غربی کوبا رو کلا داریم توی این سفر پوشش میدیم. شرقش رو دیگه نمیرسیم بریم ولی مهمترین قسمتاش، دیدنی ترین جاهاش همین سمت غربشه. کشور خیلی بزرگیه، همونطور که تو ولاگ اول گفتیم. اینجا اصلا مثل جزایر دیگه کارائیب نیست که جزیره‌های کوچولویی باشن. این یک کشوره که تقریبا اندازه یونان و انگلیسه. واسه همین حسابی براش وقت گذاشتیم که تا جایی که میشه مفصل بگردیم. و چقدر جالب که کلی توریست اینجا دیدیم از ترکیه. ما هر جا میریم آدمایی که میان از کنارم رد میشن یا سوغاتی فروشایی که میریم میبینیمشون اکثرا از ترکیه هستن. هم از لهجه هاشون و صحبتشون مشخصه، هم همین که خب دیگه بقیه هم ازشون میپرسن کجا هستی میگن ترکیه. این آقا هم اهل همین شهره، داره بهمون این مجسمه‌های زیباشو نشون میده. Se le llaman guijes. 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 Guijes, ¿por qué? Es una representación muy antigua en fábulas y cuentos cubanos, muy famosos, del criollo, del típico criollo cubano, Okay. que vivía en cavernas o cuevas en el monte, como salvajes, silvestres. Okay. Es la representación, pero significa mucha salud, suerte, prosperidad y dinero. Okay. Gracias. Muy religioso. اون یکی بزرگا رو میده $120. این دوتا. اون آقا چقدر میده؟ اونا 35 لباس زردا، اون یکی هم 30 بغلش. دوتا از این مجسمه هم گرفتیم که به کلکسیون مجسمه های آفریقایی تورمون تو خونه اضافه کنیم. البته اینا که کوبایی هن ولی میاد به بقیه مجسمه هایی که داریم تو خونه. در واقع از اینا بود گرفتیم ولی با پای کامل. حالا دیگه بسته بندی شد. Estoy tan enamorado de la negra Tomasa que cuando se va de casa, que triste me pongo. Estoy tan enamorado de la negra Tomasa que cuando se va de casa, que triste me pongo. Ay, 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 esa negra linda que me dio bilongo. Esa negra linda que me dio bilongo. Gracias. گفت این یه آهنگ خیلی معروف اسپانیاییه که اون مجسمه ها دوتا کلن رو به روی هم اسمشون توماس و توماساست که از این آهنگ میاد.
هر کدوم از مجسمه هاشون یه اسم خاص برای خودشون دارن که برمیگرده به یه قسمتی از فرهنگ و سنتشون و این فیلم‌های قدیمی که دارن. اینا کلا با دلار کار میکنن دیگه، من بهش دلار میدم اونم دلار پس میده. کلا این وسط اثری از پسوس کوبایی نیست تو اینجور مغازه. دیگه نگران تمیزی آشپزخونه خود نباشید. با این مجسمه هایی که ما ساخته ایم و این ستین های زیبا می توانید دستگیره های خود را آویزان کنید. یه نگاه از این مغازه های تو خونه ایه، چه بامزه است. نگاه چقدر جالبه این ساختمونه. کل کشور اسپانیاییه یا اینجا این تیکه فرانسوی. ماشین مشتی ممدلی نبود داره نه صندلی. بس که ماشالله محکمه راه نرفته پنچره، سرعت سیر این پتول از خر و گاو کمتره. ماشین مشتی ممدلی نبوغ داره نه صندلی. این ماشیناش هم خیلی خوشگله، خیلی خوشم میاد. یکی از راههای حمل و نقل بین شهری اینه و همچنین برای تورای گروهی بزرگتر. نگاه کن چه بامزه است، چقدر هم صندلیاش راحته، قشنگ عالیه واسه تورای گروهی. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo. Apúrense que el son llegó. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo. Porque la fiesta ya empezó. La fiesta sigue toda la noche con este ritmo tan especial. La gente baila, la gente goza con esa música original. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo. Apúrense que el son llegó. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo. Porque la fiesta ya empezó. Ya empezamos a fiestar, mamita, ven, ven y juntos vamos a bailar. La fiesta sigue toda la noche, ven, ven y juntos vamos a gozar. Que yo le traigo mi son son. Anda, si es la verdad. برای رسیدن به آبشاری که قرار بود بریم و قراره توش هم شنا بکنیم آورده ما رو اینجا و میگه باید سوار این ماشین بشیم. میگه این ماشینه اصلا به خوبی ماشین خودمون نیست، خیلی بدتره، ولی نمیدونم مثل این راحت‌تر زور میتونه بزنه ما رو بعد برسیم به آبشار. این احتمالاً موتورش رو تغییر دادن دیگه، یا شاید هم 4 ویل درایو تونه بره بالای تپه. من نمیدونم قراره برسیم یا قراره تو راه بمونیم ما این ماشین. وسط راه وایسادیم آبجو بگیریم ببریم با خودمون بالا. Eso es mi gente buena, el 3-0 mayor. Yo le traigo mi son son. Tony. Ajá. Para bailar mi gente, son, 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 yo le traigo. Eso es, yo le traigo mi son. Son, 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 yo le traigo. Sabroso, rico, rico. Son, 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 yo le traigo. Ay, yo le traigo mi son. Son, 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 yo le traigo. Vamos a fiestar, mamita. Yo le traigo mi son. جالبه که ورودی اینجا رو فقط به دلار و یورو میگیرن، یعنی بهش گفتم اگه با پسو کلمبیایی بدیم چقدر میشه، گفتش که نه فقط با دلار و یورو میتونید. اینم آبشاریه که قراره ببینید. پارک النیچو. کلا جاذبه های این پارک این سه تا آبشارن با این منظره ویستا دل هانابانیلا و خیلی هم دور بود از مسیر، یعنی واقعا با این ماشینای قدیمی من خودم پدرم در اومد.
الان همه خوشحالیم که بالاخره به جای اینکه تو ماشین بشینیم و طبیعت رو ببینیم داریم قدم میزنیم و طبیعت رو میبینیم. چه بوی واقعی طبیعت بدون گازوئیل. درگاه استوایی کارائیبی. چی شدی؟ ما بره عقب. لباس سفیدم گوجه شد. دست منو میگیری؟ میخوای بگی چی شدی؟ ببینیم پشت کن ببینیم. ببینم. چه جالب تمیزی. چه خوشگله. چه عجب رنگی داره. واو. و رسیدیم به اصل قضیه. خیلی خوشگله آبشارش. $10 نفری برش داریم. آبش اصلا به خوبی گرمی آبای کاستاریکا نیست، ولی دیگه حسین با این حال ترجیح داد بره توی آب. آفتابم رفته و دیگه امیدوارم که ند شد. خیلی فشارش زیاده. هی میخواستم نزدیک شم هولم میداد عقب. مشخصه و خیلی بلند. خب بریم، من که کیف خالی شدم. دوباره به خب چطور بود؟ خیلی حال داد. لامصب قشنگ زنده شدم. آبشار کارائیبی توی بزرگترین جزیره کارائیب دیگه ته قضیه هستیم. ته تجربه. دمت گرم. خوبه. منم خیس کردی نگاه کن. لباس منم که کامل خیس خالی شد. صورتم هم همینطور. از اینجا داره نگاه آب میچکه. ادامه میدیم به مسیر. بریم برسیم به آبشارهای بعدی. اینم از دومین آبشارمون. این یکی واقعا جون میده اینجا شنا بکنین. اینم مثل یه جزیره وسط این دریاچه. دو نفر دیگه هم اومدن که به ما بپیوندن. دگر رو ببین چه اباحتی داره. این ببره. نگاه خیلی خوبه. اصلا شرایط ماشین رو نشونتون بدم. اینو میاره میده بالا، بعد دوباره برش میداره میره. انقدر ماشین
بریم ادامه بدیم به مسیر توی تاریکی با این ماشین قدیمی باحال. رسیدیم به شهر ترینیداد و اینم ایربی‌ان‌بی که توی این شهر گرفتیم. حالا میخوایم بریم اتاقمون رو ببینیم. رسیدیم به تور کامل اتاقمون. اینجا اول از همه از دستشویی ببین چقدر مرتبه، دستشویی تر و تمیز خوب و من واقعا منتظرم بعد از این همه ساعت تو راه بودم برم یه دوش داغ بگیرم. و اینجا 2 تا تخت 2 نفره داریم. خب چطوره بچه نظرتون؟ خیلی تر و تمیز، شبیه سنتورینی. خیلی خوبه، من خیلی دوستش دارم. از اون یکی اتاق خیلی به نظر مرتب تره. یخچال هم داره، آبا هم گفت اینکلودده. حالا بریم بقیه خونه رو بهتون نشون بدم چون واقعا خونه خیلی خوشگلی داره. خیلی نگاه کن کوزه رو، خیلی نازه. بریم ببینیم که این خانومی که اینقدر خونش بزرگه و خوشگله تو خونش چیا داره. خیلی بزرگتر از اون یکی ایربی‌ان‌بی هستش که توش موندیم و به شدت من اینو دوستش دارم. نوشیدنی ها رو ببین. به به به. ما اومدیم این لباسا رو بین این افراد فقیر پخش بکنیم. بعد چیزی که مسئول ایربی‌ان‌بی بهمون گفت این بودش که چمدون رو نبریم بیرون چون یهو میریزن سمت تو، دیگه یهو خیلی زیاد میشه و یهو ممکنه مثلا یه سری زیاد بردارن و برای همین برای اینکه بتونیم به همشون کمک کنیم توی کوله پشتیاتون ببرن که همین کارم کردیم. این آخریا بنده خداها مسواک هم واقعا احتیاج داشتن. گفتیم این ویدیو رو بگیریم که شماهایی که قصد داشتین بیاین کوبا سعی کنین مسواک، خمیر دندون، لباسایی که نمیخواین، چه لباس برای بچه‌ها چه اسباب بازی، اینا با خودتون بیارین که واقعا اینا به شدت نیازمندن. خب بریم حالا رستوران بوتیها. بوتیها رستورانی که اونر ایربی‌ان‌بیمون معرفیش کرد. فضای قشنگی داره واقعا این رستوران. Hola, buenas noches. چطوره؟ واقعا تهینه خدا رو شکر. به افتخار تهین.
چیزی که قبل از اینکه بیایم کوبا خیلی شنیدیم راجبش این بودش که غذاهای کوبا اصلا خوشمزه نیست، نمیدونم سس با خودتون ببرین فلان ببرین، ادویه نداره. و جالبه که وقتی که ما اومدیم کوبا هر رستورانی که رفتیم واقعا غذاها خوشمزه بود، یعنی نه مشکل ادویه داشتن نه هیچ. من نمیدونم که این کسایی که اینو گفتن شاید رفته بودن ریزورت، چون من شنیدم که اونایی که میرن ریزورت احتمالاً چون غذا خیلی زیاده تو ریزورت ها خیلی به کیفیت غذا نمیرسن. ولی ما کلا الان 5 روزه توی کوبا هستیم، هر جا هر رستورانی که رفتیم غذا خوردیم واقعا غذاها خوشمزه و خوب بودش. من میتونم به جرئت بگم که جزو بهترین کشورها بود از نظر کیفیت غذا و طعم غذا. مثلا ما کلمبیا خیلی غذاهای زیادی نداشت، غذاهای خیلی خوشمزه‌ای نداشت، ولی اینجا واقعا خیلی خوشمزه غذا. ولی سعی کنین میان اینجا ریزورت نمونین، بیاین قشنگ اکسپلور کنین، رستوران‌های مختلف، رستوران‌های محلی رو ببینید و کیفیت‌های غذایشون رو امتحان کنین که خودتون متوجه بشین چقدر فرق میکنه با احتمالاً ریزورت‌ها که خب ما خودمون نرفتیم ببینیم، ولی چیزایی که شنیدیم اینجوری بوده. حیاط پشتی این رستوران‌ها رو ببین چیه؟ خیلی باله. دیجیش مجسمه است. دیجی. چقدر خفنه. چقدر باحاله، تو چقدر رنگ شدی، نیونی شدی. خب ما یکم غذا گرفتیم که ببریم برای کسایی که اینجوری توی کیسه زباله دنبال غذا هستن. یکم هم بهش پول داره. حالا شب برگشتیم ایربی‌ان‌بیمون، اومدیم بند و بساطمون رو بزنیم تو شارژ که تا اومدیم بزنیم برقا رفت. تو بلاگای کوبا راجع به این قضیه صحبت نکردیم. کلا کوبا یه مشکل خیلی حاد برق داره الان. حتی قبل از اینکه ما بیایم حدوداً یه ماه و نیم پیش کلا برقای کشور رفت، واسه 1-2 هفته اصلا برق نداشتن و حتی همه به ما میگفتن که دارین میرین کوبا، اونجا کلا نیروگاهاشون خوابیده، اصلا معلوم نیست کی قراره دوباره برقا برگرده. که ما گفتیم حالا ان شاءالله درست میشه تا ما بیایم. و مکزیک به دادشون رسید. مکزیک اومد کلی نفت براشون فرستاد که بتونن از اون طریق نیروگاهاشون رو دوباره راه بندازن، چون اینا نیروگاهاشون کلا به نفت وابسته است و ارتباط نفتیشون از ونزوئلا و روسیه بوده همیشه، که اونا هم به خاطر مشکلات داخلی خودشون نتونسته بودن نفت برسونن، کلا برق کوبا رفته بود. حالا دوباره برقا برگشته به کمک مکزیک، ولی خب مشکلات همچنان هست دیگه، هی برقا قطع و وصل میشه، ممکنه شبا کلا برقا رو قطع کنن. توی هاوانا این مشکلات نبود، الان که اومدیم یه شهر کوچیک‌تر چند ساعت بیرون هاوانا دیگه داریم با این مشکلات هم آشنا میشیم توی کوبا. آره برامون یه جنریتور گذاشته اینجا که حالا اینو روشن کردیم. جنراتور کار میکنه. آره و گفتش پنکه هم باش کار میکنه، اما فعلا پنکه و ایسیمو کاملا از کار افتاده، هر کاری هم میکنیم روشن نمیشه. حالا نمیدونم بعد پنجره رو باز کنیم، اگه پنجره رو باز کنیم پشه میاد دیگه. ببینیم چه میکنیم امشبا. خب بریم تا فردا. یه اولاغیه که ساعت 6 صبح اومده داره همه رو بیدار میکنه. 1000 بارم اومد از تو کوچه ما رد شد، کلا داره محله رو آباد میکنه دیگه. آخرش دیگه خوابمون 1.5 ساعت ناقص موند دیگه. صبحونه ایربی‌ان‌بیمون حاضر شد، اومدیم بخوریم و بزنیم بیرون. برای صبحونمون هم $6 ایربی‌ان‌بی قرار شارژمون بکنه. اون آقا هم که صبح ساعت 6 صبح اومده بود هی صدا میداد، فهمیدیم قضیهش چیه. این صاحب ایربی‌ان‌بیمون میگفتش که اینجا نونایی که دولت میده انقدر بده که اینا خود مردم مثلا نون میپزن بعد دیگه میارن توی شهر پخش میکنن و از ساعت 6 صبح شروع میشه. این بنده خدایی که حالا داد میزد سود میزد و اینا در واقع داشت نونشو میپزد، ولی مردم آزارم بود. بود. این از همون نوناست که صبح زود میارن میدن، ولی این خانومه گفتش که من مال خودم مخصوص آورده دم در، از اون یارو که داد و فریاد میکرده نگرفته. دوباره یه ماشین سبز، این دفعه کم رنگ‌تر. می‌خوایم بریم یه چند تا جای اطراف شهر ترینیداد رو ببینیم و بعد بیایم مرکز شهر رو ببینیم.
رسیدیم به توقف اولمون، چشمانداز مزرعه‌های شکر. این هم از این تاکسی‌های زرد 405شون وای دلوس اینخنیوس. باحال تو این باره میتونی بیای رام امتحان کنی. رسیدیم به چشمانداز مزرعه‌های شکر و قند. این شهر ترینیداد که ما الان اومدیم بیشتر از همه به این مزرعه‌های شکرش معروفه که دلیل رونق این شهر بوده تو همون قرن 19 و 20 به خاطر اینکه شکر بزرگترین صادرات کشور کوبا بوده و حتی یه زمانی کوبا بزرگترین صادرکننده شکر تو کل دنیا بوده. تو ولاگ اول توضیح دادیم که یه زمانی کوبا شده بود یکی از پیشرفته ترین کشورهای دنیا. رشد اقتصادش به خاطر همین صادرات شکرش بود. یه چیز دیگه هم که قبلا گفته بودیم این بود که رام یکی دیگه از صادرات و تولیدات کشور کوبا و این رامو هم از قند میگیرن و قند و شکر هم جفتش تو همین مزرعه ها تولید میشه. یه زمانی اصلا آمریکا اومده بود تو همون دهه 10-20 اینا، بعد از اینکه آمریکا کمک کرد کوبا مستقل شه از اسپانیا و شروع کرد سرمایه گذاری کردن توی کوبا و در عمل میگن که آمریکا در واقع داشته کوبا رو کنترل میکرده ولی اسپانیا یک کشور مستقل بوده. آمریکا در واقع شریک اصلی تجارت کوبا توی شکر بوده، با قیمت خیلی خوب از کوبا میخریده با این شرط که خودش بتونه بیاد توی این زمینا سرمایه گذاری کنه و همینجوری هی آمریکا داشته سرمایه گذاری میکرده، از اون طرف با قیمت بالا با قیمت قراردادی شکرها رو از کوبا میخریده و این شد که قشنگ اقتصاد کوبا میره بالا. و حتی بعد از این که انقلاب شد و روابطش با آمریکا قطع شد میاد همین کار رو چند دهه بعد روسیه برای کوبا انجام میده. در واقع روسیه میاد با یه قیمت خیلی بالای توافقی شکر رو از کوبا میخره که اقتصادشون بتونه دوباره رشد کنه. دوباره چند دهه هم به همین شکل اقتصاد کوبا ادامه میده که این دفعه با اون که تحریم‌های خیلی سنگین از طرف آمریکا روش بوده از طریق فروش شکر به روسیه با قیمت‌های خیلی خوب و همچنین سرمایه‌گذاری‌های شدید روسیه، البته منظورم اتحادیه شوروی دیگه، سرمایه‌گذاری‌های شوروی توی کوبا باز دوباره به نسبت داشته رشد می‌کرده تا اینکه دیگه شوروی فرو میپاشه و کوبا هم همراه باهاش میره میخوره زمین. این خیلی جالبه به خاطر اینکه اصلا کل این داستان تاریخی کوبا و کل داستان اقتصادیش خلاصه میشه توی همین مزرعه هایی که الان داریم میبینیم. Hola, ¿cómo está? ¿Qué está haciendo? Estoy haciendo fondue y cositas. ¿Ve? Qué bonita. سبد درست میکنه، این یکی این لباسه رو درست کرده، ما گفتیم ازش بخریم، اینو داره میده $10 برای رومایه‌های قشنگه. گفتیم ازشون چی میگن ساپورتشون کنه. اینا هم خیلی خوبه، چی بوی خوبی میده، قشنگ با سبزه تازه است. ببینم. آره چه باحال بوی درخت میده. آره چه خوشبوه. این خانم خودش تمام اینا رو دوخته، ببین چقدر کارهای قشنگی داره و دیگه حالا ما یکیشو ازش گرفتیم $10. خیلی زیباست، سفره و کیف و اینا هم داره. حالا رسیدیم به مزرعه نیشکر که اینجا اصلی ترین مرکز تولید شکر بوده نزدیک شهر ترینیداد که الان میخوایم بریم هم پروسش رو ببینیم که چجوری نیشکر تولید میشده و آب نیشکر هم بگیریم و امتحان کنیم. الان دیگه شده موزه و میخوایم بریم کل پروسش رو با هم دیگه یاد بگیریم. اینم خود نیشکر توی مزرعه. اینجا میتونیم خودمون این تجربه رو داشته باشیم، تجربه آبگیری از نیشکر. بعضی جا واقعا اینم از آب نیشکر ما. لیمون، aguardiente. سی لیمون por favor. نگاه چجوری داره نگاه میکنه. Oye, qué paja.
San Isidro de los Destiladeros Museo de Sitio. اینجا دیستیلادرو همون دیستیلری محل تولید رامه. حالا بریم وارد موزه بشیم. با مزه است. Opened in the bottom, first you put a cap and then you put the molasses inside. After those 50 days of crystallization you obtain the sugar block. اینجا راجع به روش تولید شکر بهمون یاد دادن. قدیما اول از همه برای گرفتن شربت اون گیاها که میشده آب شکر از طریق این گاوا استفاده میکردن که با این سیستم‌های مکانیکی فشار میآورده به اون گیاها و آبشو میگرفته. پیشرفت تکنولوژی رو به تدریج نشون داده که مثلا سیستماشون پیشرفت کرده و بهینه‌تر شده در واقع. و بعد یه مدت هم دیگه کلا این ماشینای بخاری اومده که دیگه احتیاجی به استفاده از گاو نباشه. آبی که میگرفتن میریختن تو این دیگا، توی این دیگای گرتور تبخیر میکردن که در واقع عصاره‌شو بتونن بگیرن. ولی این بهینه نبود، خاطر اینکه خیلی باید چوب میسوزوندن، واسه هر دیگی باید یه عالمه چوب میسوزوندن و مشکل کمبود چوب ایجاد میشده. کلی باید درخت قطع میکردن و جنگلا اینجا رو نابود میکردن. بعدن یه سیستم جدید یاد میگیرن که از جامائیکا در واقع بهشون میرسه، از جامائیکایی‌ها یاد میگیرن. 2 تا دونه آتیش این ور اون ور روشن میکردن، از این زیر حرارتش میرسیده به همه دیگا و از این طریق تونستن که بهینه‌تر از گرمای آتیش استفاده کنن. بعد از اینکه آبش تبخیر میشد و عصاره گرفته میشد، عصاره‌شو میریزن توی ظرفای این شکلی تقطیر بشه. اون عصاره‌ای که میومده پایین اینو میگرفتن باش تکیلا درست میکردن، بقیهش کریستالایز میشده، در واقع بلور میشده و با اون بلورا میومدن قند و شکر تولید میکردن. حالا بعد از اینکه اون مایع زیرشو میگرفتن برای تولید تکیلا، بقیهشو میخواستن یکم بلورا رو خالص سازی کنن، میومدن روش یه ماده‌ای میریختن که این ماده رو با استفاده از نمیدونم ترکیب آهک و یه سری مواد دیگه که کلی گاو روش راه رفته بود خورد میکردن، درست میکردن، میریختن روش و بعد روی این یه مایعی میریختن که بیاد اینا رو فیلتر کنه بره پایین. و به خاطر همین این وقتی از این چند مرحله رد میشده، خالص ترینش میمونده بالا که میشده شکر سفید و اون پایینش میشده یه شکر خیلی تیره و تاره که کلی هم چرک و کثافت داشته، به خاطر اینکه اون گاوا که روی اون ماده‌ای که میذاشتن بالا روش رد میشدن کلی هم ممکن بوده مدفوع کنن و خلاصه چیزی که این تهش توی این لایه آخری میمونده تمیز نبوده. اینو میدادن به برده ها، این بالاییه رو برمی داشتن برای بقیه مردم استفاده میکردن، این پایینی رو میدادن به برده ها و افراد مثلا فقیرتر و اینا مجبور بودن از این پایینی استفاده کنن. نه براون شوگر نداره، اون اصلا پروسش فرق داره. اینجا تولید شکر سفیده. حالا توی این اتاق راجع به برده ها توضیح داده. کل این داستان صنعت شکر کوبا از طریق برده ها تونستن اصلا این پروسه رو انجام بدن، به خاطر اینکه خیلی کار انسانی سنگین داشته. از غرب آفریقا برده می‌خریدن، می‌آوردن اینجا که کوبا هست، اینا رو ازشون کار می‌کشیدن برای تولید این شکر. قبلا تو خود آفریقا که رفته بودیم گفتیم که این قسمت شرقیش برده ها که از شرق می اومدن، عمانی‌ها اینجا برده ها رو میگرفتن میفروختن به کشورهای اروپایی و نمیدونم کشورهای عرب و اینجور چیزا. این قسمت غربی برده هایی که از غرب آفریقا می اومدن بیشتر فرستاده میشدن به قاره آمریکا. خلاصه این برده هایی که اینجا بودن که الان دیگه نوادگانشون جزئی از جامعه هستن، از غرب آفریقا اومدن. تو شرایط خیلی سختی کار میکردن. اینجا حتی ابزاری که شکنجهشون میدادن و نشون داده، ممکن بوده بذارنشون 2 تا دست و سرشون رو بذارن میون این چوب و چند روز اینجا نگهشون دارن، یا مثلا دستاشون رو ببندن به اینجا برای تنبیه چند روز به این شکل نگهشون دارن. کوبا دومین آخرین کشوری بوده که توش بردهداری از بین میره. تا سال 1880 اینا اینجا بردهداری آزاد بوده. به خاطر همین هم هست توی ترکیب جامعهشون سیاه‌پوست خیلی زیاده، ولی امروزه دیگه کاملا تلفیق شدن و هیچ تفاوتی بین سیاه‌پوستا و غیر سیاه‌پوستا نیست توی جامعه. این هم یه منظره بالای این مزرعه تولید شکر رو به شکلی که در قدیم بوده. الان مزرعه‌شو می‌بینیم ولی این ساختمان‌ها دیگه به این شکل وجود نداره. زمانی که دیگه تولید شکر توی این محل سودده نبوده، این کارخونه رو تعطیل میکنن که سال 1891 این اتفاق میفته. این ساختمان‌ها رو میذارن که مردم بتونن بیان مصالحشو بردارن برن باهاش خونه بسازن. به خاطر همین هر چی ساختمون توی این مزرعه بوده، آدما اومدن آجراش و سنگاش و همه چیشو برداشتن بردن خونه‌های توی شهر رو باش ساختن. دلیلی هم که دیگه سودده نبوده تولید شکر این بوده که بردهداری
قطع میشه و اینکه این زمینا دیگه حاصلخیزی خودش رو از دست میده انقدر که ازش کار کشیده بودن و به خاطر همین دیگه تعطیل میشه. ولی با این حال شکر به عنوان صنعت اصلی کوبا باقی میمونه، چون آمریکایی‌ها موقعی که میان سرمایه‌گذاری میکنن بهترین زمینا رو خارج از اینجا برای تولید شکر پیدا میکنن، تولید رو مرکزی میکنن، کلی کودای شیمیایی میارن که باعث میشه حاصلخیزی رو بهتر کنه و باعث میشه که تولید شکر اینجا دوباره سودده بشه. به خاطر سرمایه‌گذاری آمریکا بوده که در واقع کوبا میشه بزرگترین تولید کننده شکر تو دنیا. بعد از اینکه آمریکا میره، همونطور که گفتم شوروی میاد و این مسیر رو تا یه مدت ادامه میده. شوروی که فرو میپاشه، اصلا کلا دیگه تولید شکر توی کوبا به صرفه نبوده و امروزه حتی شکر وارد میکنن، یعنی الان دیگه اصلا شکر جزء تولیدات و صادرات کوبا به حساب نمیاد. شکر خودشون وارد میکنن و حتی به اندازه مصرف داخلی خودشون هم تولید نمیشه توی این جزیره. توی این اتاق هم یه سری از وسایلی که باش شکر تولید میکردن رو نشون داده. بازمانده های اون دیگای قدیمی که توی اون سیستم حرارت جامائیکایی که توضیح دادیم استفاده میشده، تا فیلتری که برای رد کردن شکر و نگه داشتن بلورا استفاده میشده، همه اینا رو توی این اتاق میتونیم ببینیم و این طرفش هم اسبابی که ازش برای بردهداری استفاده میکردن رو میتونیم ببینیم. دوباره اینجا شربت قند میفروشه. این هم آخرین توقفمون توی این قسمت مزرعه شکر. این دفعه اومدیم هم از این بازار صنایع دستیشون رد شیم، همین که بریم بالای یه دونه برجی که اونجا میبینیم. قایقارم با پوست گاو درست کردم. اینا همه صنایع دستیشونه. اینم با پوست گاو درست کردم. چرمشه. اینا همه کوزه هایی که توش نیشکر درست میکردن، زیرشون رو داغ میکردن. چه باحال. نگاه کن چقدر پس تولیدشون انبوه بوده. حالا اینجا رستورانشه. الان ساعت 11 صبح خیلی مشتری نداره ولی بار رستورانش اینجاست. Este bass, ¿hablas español? Sí. Es el bajo que se utiliza en la música campesina de la zona. ¡Ay, sabroso! Dale tumbao, Tony. حالا بریم بالای برج ببینیم چی داره. بالاخره رسیدیم به طبقه بالای این برج. منظره این دره واقعا جذابه. Oye, ya saben lo que está pasando, que con la orquesta ya llegué. Escucha bien mi tumbadito tan sabroso, porque tiene su caché.
escucha el bajo, baila y el güiro, escucha el piano y el tres, juega con mi ritmo bailadores, seguimos hasta el amanecer, seguimos siempre de la verdad. حالا اومدیم ساحل انکون که نزدیک ترینیداده. اومدیم این قسمت ساحلی این منطقه رو هم ببینیم و این معروف ترین قسمتشه که این رستوران خوشگل توشه. آره چه باحاله. آخه هولا. دیگه نشستیم اینجا، صندلی سه شد $2، نوشیدنی هم از $3 شروع میشد و دیگه یه نوشیدنی خنک گرفتیم و میریم داخل آب. غذاهاشون خیلی گرون بود، از $15 شروع میشد، دیگه غذا رو یه جا دیگه میریم. فعلا عشق کنیم با این ساحل زیبا. به دریای کارائیب سمت کوبا خوش اومدین. اون ساحلی که توی ولاگ قبلی دیدین اون شمال کوبا بود، دریای کارائیب نبود، جزء اقیانوس اطلس بود. الان اینجا دریای کارائیبه و همین رو ادامه بدی اونوری بری پایین میرسی به پاناما و کلمبیا و کوستاریکا و این کشورها. همه جمعشون جمعه، مشغول آبجوخوری و معاشرت و عشق و حال. پری دریایی رفت زیر آب. اوف چه موهایی رو در آورد از توی آب. چه میکنه این بازیکن پری دریایی. اینجا حسین رو میبینید که داره آماده میشه برای پوشاپ. 1 2 3 4. ببینید تو همین دریای کارائیب دست میکنی شن در میاری همش صدفه. اصلا چیز دیگه به جز املاح دیگه به جز صدف نمیبینی. شنای سفید اینجوری فکر کنم معمولا همین رسوبای دریایی، صدف و استخونای موجودات دریایی. اینجا خیلی واضح میتونی ببینی که کلن از صدف ساخته شده، صدف‌های خیلی خرد شده. ببین چقدر کیوته، خوشگله. وای نگاه این یه دونه از ذره‌های شن اینجا. چه میکنی؟ ردیفی؟ همین خانواده‌ای که اولش دیدیم جشن گرفتن برای بچه، مشخص از خانواده‌های پولدار کوبا هستن. ببین با ماشین‌های بنز و اینا هم اومدن برای شرکت تو این برنامه. آدمای پولدار هم داره کوبا، مخصوصا کسایی که حالا یا وابسته به دولتن یا کسایی که وقتی که بازار یکم آزاد شد سریع از فرصت استفاده کردن و بیزینس‌های خیلی موفقی راه انداختن و آدمای خیلی باهوش و زرنگی بودن، یا از قبل پول داشتن تونستن با استفاده از اون وارد صنعت توریسم بشن، نمیدونم رستوران‌های خوب بزنن. کلاً اینجور قشرها وجود داره توی این کشور، ولی خب خیلی اقلیتن دیگه. بالاخره بریم این شهر ترینیداد رو توی روز ببینیم و توش قدم بزنیم. یکی از شهرهای پر رونق کوبا توی دوران استعمار و به خاطر همون تولید شکر که قبلا راجع بهش صحبت کردیم. هرچند که الان مثل اکثر شهرهای کوبا فقیرنشینه به خاطر مشکلاتی که وجود داره،
ولی خب اون معماری قدیمش همچنان هست. میریم که با هم ببینیم. نسبت به شهرهای وارادرو و هاوانا که اکثرا آمریکایی‌ها و کانادایی‌ها اون شهرها رو میرن، این شهر خیلی فقیر بیشتر داره. برای همین هم ما یکی از چمدونای پر لباس رو آوردیم اینجا. به گفته صاحب ایربی‌ان‌بیمون که تو هاوانا بود، گفتش که اینجا خیلی بیشتر فقیر داره و توریستا اونقدر به اون شدتی که هاوانا و یکی شهر میرن اینجا نمیان. برای همین دیگه شروع کردیم اینجا داریم به فقیراش کمک می‌کنیم. ساکا رو تو کوله پشتی همینجوری ریختیم خورد میبریم پخش میکنیم. یه مقدارش رو دیشب پخش کردیم، حالا دوباره 2 تا کوله پر کردیم اومدیم. ضمن این چیزا رو هم فقط میگیم که بقیه آدما رو تشویق کنیم که وقتی به اینجور جاها سفر میکنن تا جایی که میتونن کمک کنن، وگرنه اینکه خیلی ناچیزه. ولی اگه همه آدما در حد خودشون سهم خودشون رو ایفا کنن، میشه واقعا فقر رو کم کرد توی دنیا. آره. خیلی بامزه است این ماشینا و این خونه ها همینجوری کنارم. واقعا آدم اسم میکنه رفته تو گذشته. آخه خمیر دندون مسواک میخواد. آخه عزیزم یه هزاری هم رش بدم میگه. آره خیلی گناه داره. در دستوریشو میکنه داشت. Es regalo, resto es regalo. Ok. Gracias. ازش گرفتم، حالا ببینیم. گفتیم حس بدی نکنه حالا که داره یه چیزی میفروشه، ازش یه چیز خیلی ارزون گرفتیم ولی بهش $3 داد. این خانم زیبا دعوتمون کرد بیایم داخل خونش. هلا چقدر بامزه است. Hola. ¿Cómo se llama? Bien. ¿Cómo se llama? Melanie. Medellín. Mucho gusto. ¿Y usted? Yolanda. Yolanda. Mucho gusto. Mucho gusto, amigos. ازش اجازه گرفتم که بیام خونه‌شون هم بهتون نشون بدم. این یه دیگه خونه کوبایی توی این محله. چقدر تجربه جالبیه. خیلی منو یاد خونه های اتیوپی میندازه همین سبک. یه دونه خونه تو اتیوپی رفتیم مثلا همین مدلی بود، فقط یه اتاق اون پشت کرده بودن قلیونی. Gracias, amigo. Gracias por invitarnos en su casa. Ay, gracias, no hay problema, amigo. Son muy bonitas. Igualmente, súper. ¿Nacionalidad? No más. Ah, dirá. Muy fuerte. Fuerte país. Pienso, pienso. Ay, sí. Muchas gracias. لباس مرد زنونه داریم؟ بهشین عروسکه رو دادن باشیم پولات. یه چیزی رو که خواستم بهتون توضیح بدم که ما خب نمیدونستیم راجبش، دارو هستش. خیلی از اینایی که حالا احتیاج دارن به لباس و واقعا هر لباسی رو هم اینا قدردان هستن، یعنی حتی بخواین لباسایی که استفاده نمی‌کنید و بیارید ببخشید اینجا واقعا جاشه. و همچنین دارو، بنده خدا مثلا دارو می‌خواست برای سردردش، میگفت دارو اینجا گیرمون نمیاد. خلاصه خواستم بگم که اگه اومدین کوبا و حالا چه از آمریکا چه از کانادا چه جاهای دیگه چمدون مجانی دارین، اگه بتونید بیارید لباس، دارو، ادویل، نمیدونم داروهای سردرد، هر دارویی، هر لباسی، مسواک، خمیر دندون ندارن. من تو مغازه ها حداقل مسواک دیدم ولی خمیر دندون ندیدم. اگه بتونید این چیزا رو بیاری واقعا هم خودتون حس خوبی میکنید، هم اینا خیلی قدردان خواهند بود. به نظرم یه حس خیلی خوبه که میتونیم هممون تجربهش کنیم. یه توضیح اضافه من بدم. کلا دلیل این که اینجا انقدر این چیزا کمبود هست به خاطر اینه که همون سیستم کمونیستی این چیزا رو مجانی مثلا میده به آدما با کوپن، ولی همیشه کم میاد، یعنی مقداری که بهشون میرسه خیلی کمه، بقیه‌شو باید برن از بازار آزاد بگیرن. و ضمناً چون همون سیستمی که تو ولاگای قبلی گفتیم هر کسی که
اون کالاها بهش میرسه که پخش کنه، اون آدم مجبوره برای خودش یه سهمی برداره که ببره تو بازار آزاد بفروشه که اون زندگیش بچرخه. در نتیجه کلی از این کالاها میره تو بازار آزاد و توی بازار آزاد خیلی در واقع یه جورای بازار سیاه هم میشه بهش گفت. حالا خیلی گرونتره، یعنی آدم فکر میکنه مثلا تو کشوری مثل کوبا که انقدر درآمدا پایینه همه چی باید مفت باشه دیگه، ولی واقعا اینجوری نیست. یعنی هزینه زندگی اینجا تا جایی که من دیدم از ایران که خیلی بیشتره، از کشورهای مثل مکزیک و کلمبیا و اینا هم که ما رفتیم بیشتره و به خاطر همین کمبوداست و آدما هر چیزی که کوپنی بهشون نرسه توی بازار معمولی هم نمیتونن با قیمت خوب پیدا کنن. مثلا ما الان میتونیم بریم مسواک بخریم ولی خیلی گرونه، از اینکه از تو آمریکا مسواک بخریم بیاریم گرونتره. برای دارو هم همینطور. به خاطر همینه که همه اینجا احتیاج دارن به مسواک، دارو، خمیردندون و اینجور چیزا. ما دیدیم هرچی داریم لباس و اینا پخش میکنیم همه یه سوال هم میپرسن که قرص درد و اینا هم دارین یا نه. واسه همین این دفعه برگشتیم این به بسته قرص رو برداشتیم، قرص back and muscle pain. گفتیم اینو بیاریم به هر کی یه دونه پخش کنیم. کلا مثل ادویل CVS خواهیم ببریم اینو دیگه. هر کی این دفعه ازمون پرسید قرص داشته باشیم، دسته قرص پر دونه دونه پخش کنیم. رسیدیم به پلازا میور، میدون بزرگتر، میدون اصلی شهر ترینیداد. استیل شهر خیلی شبیه این شهرهای قدیمی آمریکای لاتینه که اسپانیایی‌ها ساختن، مثل انتیگوا تو گواتمالا و خیلی از شهرهای مکزیک، همچنین السالوادور. کلا خیلی سبک آشنایی داره برای ما که به این کشورها سفر کردیم. آخه طرف داره کلا میفروشه. Hola. ¿Qué tal? Ahí bien, usted puede pasar, no hay problema. جالبه واقعا، خیلی حس عجیبیه دیدن این خونه ها. ¿Cuántas familias viven aquí? Aquí, 1, 2, 3. ¿Tres familias? ¿Cuántas personas en total? Aquí yo, mi esposo Sí. y mis 2 hijos. Dos Y ahí otro hijo con sus pequeños. Oh. Y allá una niña más grande con sus padres. Okay. ما گفتیم که این خانم زیبا رو ساپورت کنیم و این کلا رو ازش بگیریم با اینکه تنگه خیلی ولی espejo, mirador. Espejo, آینه میخوای؟ Sí. Oh, bonita. Sí. Está bonita. Diga otra vez qué es el flora De la hoja del maíz. de maíz. Del maíz. از ذرت، از برگ ذرت درستش کرد. نه هم داخل خونه شونه، یه خونه یه تیپیکال کوباییه. خواستیم هم دوباره یه مثال دیگر هم باز بهتون نشون بدیم. Es bonita. Es linda porque es mi casa. Lo que ahora no tenemos luz, no برقا رفته. hay corriente. اینم آشپزخونه. Con la supervivencia. دارن با اینا آشپزی میکنن چون برق رفته. Acerrín. اینم زود پزشونه. تکنولوژیا ها. Aquí, ahí, pero ahora la tengo rota. Ahora está rota la máquina. میگه بیشترش با دست، اونی که مال مرداست یه تیکش با این چرخ خیاطی انجام میشه. آها اون مشکیه، اون خط مشکیه. آره. Gracias, mucho gusto. بعدیم از این آقا نارگیل گرفتیم. Mira.
میتونیم بدیم به یکی دیگه. بخریمش بدیم به یکی دیگه. اوکی. خب حالا برای اینکه سعی کنیم که این مغازه‌های محلی رو ساپورت کنیم اومدیم ازشون داریم هم بیسکویت میگیریم. می‌خوایم بدیم به این آقای. چی؟ Hola, ¿qué tal? Resto estrella. 400 بود بهش 1000 دادم. خیلی. رسیدیم به میدون و کلیسای سانتا آنا. یکی دیگه از نقاط نمادین شهر ترینیداد. اینجا خونه‌هاش دیگه از اون بریا هم خاص‌تره، خونه‌های دور این میدونه. این قسمتش خیلی دیگه وایب روستایی داره. گفتم بیام این برم یه قدمی بزنم. Hola, ¿qué tal? Oh, su casa es bonita. به اینا هم یکم کمک کردم، دعوتم کردن داخل. گفتم برم این داخل خونه شونم ببینم. Oh, gracias. Pobre. خیلی جالبه. یه چیزی که برام خیلی جالبه اینه که مردم عصرینا کلا میان از در خونه‌هاشون بیرون همینجوری وای میستن یا در کنار جلوی در خونه‌شون میشینن با هم دیگه گپ میزنن. جزئی از فرهنگشونه. اصلا یه آهنگ کوبایی خیلی معروف هست، همین صحنه‌ها رو توش میشه دید، ملت دم در خونه‌شون وایسادن آهنگ میخونن. یکی از دلخوشی‌هاشونه دیگه بنده خدا. از طرفی غم انگیز، از طرفی امیدوار کننده هم هست دیگه. یعنی آدما با تمام محدودیت‌هایی که دارن بالاخره یه راهی پیدا میکنن که معاشرت کنن و سرگرم بشن، برای خودشون سرگرمی ایجاد کنن، خوش باشن تا جایی که میتونن. خیلی روحیشون قابل تحسینه. Hola, ¿cómo está? ¿Te gusta fútbol? ¿Quiere jugar en equipo nacional de Cuba? Ojalá. ¿Cómo se llama? ¿El equipo nacional? Sí. Trinidad. No, ¿cómo te llamas? Ronaldo. Ronaldo. ¿Rolando o Ronaldo? Ronaldo. Ronaldo como ¿Ronaldo es su nombre? Sí. ¿Su nombre en realidad? Sí. Oh, va a ser Cristiano Ronaldo un día. Hola, ¿qué tal? چیزیه، صندلی حتی این وری رو هم نداره، کلن واسه اینه که لشکری بریزه توش ببره. شاید هم باش اسباب حمل و نقل میکنه. رفته رو پشت بوم وایستاده پرچم کانادا گرفته، پشمام. هم سرگرمی های محلی توی کوچه خیابونای ترینیداد. حالا با مزه بود. الان خوردیم به یکی از قطعی‌های برق این شهر و فقط رستورانایی که ژنراتور دارن الان ازشون نور ساطع میشه، به اضافه یه سری نورای ژنراتوری خونه ها. ولی کلاً شهر الان توی ظلمات قرار داره به خاطر اینکه برق شهر رفته. اینا الان کلاً با ژنراتور دارن کار میکنن. Hola, ¿qué tal? Necesito
همون خانم دیشبی الان اینجا داره اجرا میکنه. Alegrar mi corazón, tus besos, tus caricias, estás llenando de ilusión. تبندی بکنیم تا کوی ماهی گرفتیم و 3 تا نوشیدنی منگو دایکری و مخصوص اینجا چی بود اسمش؟ کانچانچارو. این دوستای عزیزمون هم از میز بغل از ایتالیا هستن و انگلیس و پرتغال. آره باشون گپ زدیم، معاشرت کردیم و آشنا شدیم. خوبه، شب قشنگه و این خانومه هم خیلی زیبا مونه. حالا اومدیم رستوران برق نداره، چراغ نداره، ولی خب دیگه برای همینجوری با شام ژنراتور رو دارن روشن میکنن. برامون شد ریخته. ایران. سلامتی. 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 سلود سلامتی. نوش. Salam alaikum. No, نوش. سلامتی است. The best one is نوش. نوش es mismo. اینم رستوران موزه و بالاخره چراغاش روشن شد. بالاخره میتونم داخل این رستوران موزه رو نشون بدم. دیشب اینو از کنارش رد شدیم و خیلی دوست داشتم که بیام اینجا بهتون نشون بدم. خیلی هم شلوغ بود دیروز. منتها دیگه رفتیم یه رستوران دیگه. امشب قرار شدش که برگردیم که رستوران موزه رو ببینید چقدر جالبه. وای فکر کن اینجا میشینی غذا میخوری. خیلی جذابه. آره منو میبینید در این آینه زیبا. چقدر خوشگله. حسین یاد گرفت برای عروسی یاد گرفت. Oiga compadre, ¿de dónde viene usted? Hay cosas que yo La
روز آخرمون توی ترینیداد و قراره بریم پشت بوم این خونه رو هم ببینیم. با نمک قشنگ درستش کرده. حالا شیک و زیبا.